حجت الاسلام و المسلمین انصاریان میگوید بهشت ملک زهرا. انگار خدا به زهرا میخواد بگن این 8 بهشتا ملک تو. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. به سوی آمرزش پروردگارتان و بهشتی بشتابید که پهنایش به گستردگی آسمان ها و زمین است و برای پرهیزگاران آماده شده است. چگونه آقای انصاریان ادعا می کند بهشت ملک زهراست، در حالی که بهشت نعمتی است که الله سبحانه و تعالی آن را برای بندگان پرهیزگار خود آماده نموده است و ملک شخصی هیچ بشری نمی باشد.